حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أصحابه وأزواجه داعين إلى صراط مستقيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بحثمون درباره صلات با زبان عربی و با زبان فارسی خودمان نماز. مجموعه آیه هایی که صاحب معجم جمع کرده است که در او همچون کلمه صلات آمدگی بوده، در 67 جای قرآن بوده است. در 67 جای قرآن کلمه صلات آمده و مجموعاً در 97 جای دیگر خدا امر کرده که مردم به صلات بیایند، به نماز بیایند. تمام علما همین را جمع کردیان، نزد مفسرها به همین امر و با همین سفارش الهی را مجموعاً در 167 جای قرآن امر نماز بوده. نماز اگر از جانب خدا به سوی پیغمبر باشه که یصلون علی النبی، این رحمت بوده. اگر از جانب ملائکه یصلون باشه، این دعا بوده. اکنون از جانب بنده این عطاف بوده، آب شدن، خم شدن در نزد یک شی بزرگ معبودی بر حقش آب شدن، پس آمدن، دعا کردن، همه ای را جمع میگن عبادت. معنی عبادت همینه که دو چیز یک جای شود، او را نامش می شود عبادت. یعنی که جمع شدنی خضوع و خشوع. خضوع گفته حرمت میگن، خشوع گفته یعنی پایین آمدن میگن. از غرور و کبر و منمنی و گردن بلندی خطا میگیری، در برابر دی بجلکی پا میکنی، انامین خشوع میگن. با همراهی نیت که در پیش معبودی بر حقی که تو هیچ چیز بده، از یک قطره آب خلق کرده، تو باید با او راز گویی. انا همین خشوع میگن. هر دی همین خشوع و خضوع جمع میشود، نام این عبادت میشه. الله معبوده، ما عابدیم، او لایقی پرستی شد. اکنون مجموعاً شما نماز لغتاً فهمیده که دعا، عرفاً فهمیده که یک چیز عرف عادت میگن. نستعیذ بالله و ما کان صلات و نبود نماز مشرکین عند البیت و ما کان صلاته عند البیت الا تسلیة و مکاء. خداوند در قرآن میگه که هر آینه نماز مشرکین در نزد خانه خدا کعبه سینه زدن و پا در زمین زدن و قرصک زدن بود. اونها نماز علیه حساب میکردن، اونها سینه میزدن، اونها کف میزدن، اونها پا میزدن، گمان میکردن که انا همه نمازشون. ما یک بار باید به خودمون سؤال کنیم که کدام نماز درسته، کدام عبادت ما را به خدا نزدیک میکنه، کدام عبادت قبوله. ما این را فقط از زبان جناب پیغمبر میآموزیم. ما از پیش خودمون هر خیل سینه زدن، دست زدن، رقص کردن، خیستن، جذب شدن نمیکنیم. چیزی را که جناب پیغمبر کرده ما دین پیغمبر میگیریم، چیزی را که رسول الله کرده ما همون را میکنیم. هر چیزی را که پیغمبر صلی الله علیه و سلم از جانب خدا بیاره در ما تکلیف کنه. معنی تکلیف یعنی کلفت. هر چیزی را که در بین دو شانه آدم بار کنن او را میگن تکلیف. در پشت ما یک چیز را بار کردن، انا را تکلیف شریعت میگن. هر چیزی را که پیامبر ما دا بیاره او را کردنش برای ما وظیفه دار کنه، او را میگن عبادت. نماز هم یک نوع عبادت است. عبادت چند نوع است. زکات عبادت، حج عبادت، صدقه عبادت، شناخت خدا و رسول برای ما ضرور، سنت پیغمبر به جا آوردن عبادت. همه این نوعی آن چیزی را که پیغمبر برای ما امر میکنه، ما را وظیفه دار میکنه، ما را میگن همین کارم میکنه شما،
انا همین امر و سپارش نامش میشه و عبادت. نماز هم یک نوع عبادت ہے. نماز لغتا فهمیده، از جانب خدا و ملائکه فهمیده. عرفان یعنی که در عرف مردم نماز میکنن گفته در پیش کعبه مشرکا سینه میزدین و کف میزدین. آیا کدام نماز درسته؟ انا اکنون نماز اصطلاحی را میپرسیم از قرآن. همه چیز قرآن جواب داده، چیزی که در شریعت ما هسته او را قرآن جواب داده، او را حدیث پاک جناب پیغمبر جواب داده. این شریعت جهانی است. این شریعت یک دین، یک قبیله و یک قوم، یک ملت نه، این جهانی شریعت است. خدا در قرآن اصطلاحاً نماز میگه و اقیم الصلاة، برپا دارید صلات را، روی آوردن به خدا. و آتوا الزکات، زکات بدهید. الله میگه ما را ورکعوا مع الراکعین، با همراه رکوع کننده ها رکوع کنید. این برای ما اصطلاحاً نماز معلوم شد که در نماز رکوع سجود بده، در نماز خم شدن بده، در نماز راست شدن بده، در نماز پیشانه را در بین دو دست ماندن بده، با برکتی تسبیح سبحان ربی الاعلی با خدا را پیشواز گرفتن بده. این را ما پیغمبر تعلیم داده. جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم هر آینه اکنون از قرآن جمع کردیم کلمات نماز، زیاده از 60 جا مطلق کلمه صلات آمده، زیاده از 90 جا علما جمع کردیم امری به نماز آمده. قول علما را جمع کنیم، قول جناب پیغمبر را جمع کنیم، همین هم بیاریم با همین اصطلاح میکنیم که نماز اولین فریضه الهی، سردار عبادت، تمام عبادت ها، خوشنودی خدا، ترک کنندش نزدیک به کفر، انکار کنندش کافر و نخوانندش دوزخی، خوانندش بنده خاص خدا و امت خاص پیغمبران و میراث تمام انبیاء الهی. این نماز بده برای تمام زمین بدگی ها. این اصطلاح تمامی مفسر و محدث و اهل لغت و اهل عرفان ہے. یعنی که تمام عبادت سردارش نماز بده. نماز پیغمبر دم فرض بده، عالم دم فرض بده. کسی میگه لا اله الا الله محمد رسول الله و این نماز فرضه. نماز چگونه؟ خداوند برای ما امر میکنه که برپا داره نماز تا زمان زنده هستید. فخر رازی دلیل میبیاره که شما دستان رساندن بر یک نودد زیر پای نردبان برای شما لازمه. نردبان که برآمده نودر قبیله هیچ محل یک کسی نمیگه که من نودر قبیله نردبان که پای من گیر. نماز دائمی باید باشه خواهی که تو به خدا رسید. تمام قرآن، تمام حدیث، تمام روایت، قول بزرگا همه جمع میکنیم بر یک قالب میریزیم. بعد شناخت خدا و رسول اولین امر بزرگ نماز بوده. کسی خدا و پیغمبر شناخت بعد او نماز برای او اولین فرضیه خدا و رسول است. جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم حدیث در امام حاکم روایت میکنه، پیامبر اکرم گفتن نماز میراث تمام پیغمبرها ہے. ای روزی که آدم خلق کرد خدا در اون نماز داد. همه امروز ما سوال میکنیم که آیا نماز در همه شریعت ها یخیل بود؟ همه شریعت نامش اسلام ہے، همه دین نامش اسلام ہے، اما شریعت ها فرق میکنه. نماز کیفیت دارد، چه خیل کمیت دارد که کدام وقت خوانده میشود. همه شریعت ها در وقتهای نماز
خطی خود نماز فرق داره. یگان پیغمبر به نماز نیست، یگان امتی پیغمبر به نماز نبود. به نماز همون کسی است که اگر نماز تنبلی کنه او منافقه، اگر نماز ترک کنه عادت کنه او دوزخی می شود، اگر گوه نماز دروغ او کافر می شود. این قول علما ہے برای که میراث تمام پیغمبران نماز است. تمام آیه های قرآن، حدیث های گوهربار جناب پیغمبر، قول علما را، تاریخ علما را جمع میکنیم، نگاه میکنیم که کدام عبادت بسیارتر حدیث و قرآن و قول علما تعریف کردیم. نماز یکم نور، دویم ستون دین، سیوم بهای بهشت، چهارم نور چشم جناب پیغمبر، پنجم خوشنودی خدا، ششم برکت، هفتم دعای ملائک، هشتم ریزش گناه، نهم وزن کننده ترازو در روز قیامت، دهم خستن نماز دوزخ میترسانده. جناب پیغمبر گفت، رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند هر کسی در بامداد وقتی که میخیزه وزبینیش میکنه، زور میزنه، خواب آلود، هر آینه حرکت کرده و سوی نماز میخیزه، همین حرکت و مجبور کردنش به بامداد دوزخ میترسانده. نماز دوزخ میترسانه. نماز رحمت خدا ہے. نماز رسول الله برهان گو، رسول الله سپر گو، رسول الله نماز برکت گو، رسول الله گو که الصلاة عماد الدین، پیامبر گو که نماز ستون دین ہے. لکل اشیاء عماد، پیامبر گو همه چیز ستون داره، همه چیز به خودش یک نوع کلان کلان ستون ها داره برای راست استادنش. ستون دین اسلام گفت نماز ہے. کسی نماز نداره دین او ویران ہے. کسی نماز قضا میکنه دین او ویران ہے، حالی دین او ستون نداره. نماز ستون دین، نور، برهان، وزبین کننده ترازو در نزد خدا، خوشنودی ملائک، ریزش باران، ریختن باران به خودش نماز داره. باران نباره میگن نماز خوان، آفتاب بگیرن میگن نماز خوان، ماهتاب بگیرن میگن نماز خوان، کارو بے برکت شوه نماز خوان، نماز استخاره خوان، نماز برکت خوان، نماز خوف خوان، روز جنگ به خودش نماز داره. نماز یگانه امپول شفای هسته که در تمام بے برکتی اگر بزنیش برکت پیدا میشود. کی امروز از نماز رو میگردان اکنون؟ کسی که روی میگردان از نماز وای بر حالش. تقسیمات نماز در قرآن به 4 نوعه. یکم یک کس میپرسه که چی به نماز میخوانی؟ میگه به خاطر شکر نعمت نماز میخوانم. چوا؟ من جوعی و آمنهم من خوف در سوره لیلاف. فلیعبدوا رب هذا البیت. الله میگه ای مردم قریش، ای مردم قریش که وقتی خدا به شما نعمت داد صاحب این کعبه را عبادت کنید. چی برای شما امن داد، آرامی داد. امروز که غیرت میکنه که مکه دا لشکر کشه و مکه را رسوا کنه، این خدا داده. به این شکر نعمت نماز خوانه. من الجوع، خدا شکمتان سیر کرده به نعمتاش، شکرانه نعمت بدانه شما خدا در نماز خوانه. یکم نماز برای شکر نعمت میخواندیم. دویم برای چی میخوانم؟ برای رشد، نمو، برکت، کلان شدن، حیبت پیدا کردن. جناب پیغمبر گفت کسی که اگر نماز واقعا نماز بخوانه او حیبت پیدا میکنه، او غیرت پیدا میکنه، او ناموس پیدا میکنه. سوره عنکبوت ان الصلاة تنها عن الفحشاء والمنکر. نماز رشد میداده آدمه، نماز بزرگ میکرده انسانه.
حضرت عمر پرسیدن که نماز چیه حضرت؟ گفت نماز مکتب آدم سازه. جوان پیشان آمد گفت حضرت دختره را دوست میدارم که آسا خالیش میکنی. گفت به آن شرطه که 40 روز از قفام نماز میخوانی من آسا خالت میشم. 40 روز جوان از قفای عمر نماز میخوانه. روز 41 حضرت میگه بیا آسا خالی میریم. او جوان میگه که دیگر گمان میکنم که عاشق به قبله و خدا شدم، پروای ندارم. حضرت میخوانه که این صلات تنها عن الفحشاء والمنکر، و تحقیق نماز شما را از فحشا، از حرام، از منکر، از افلاس باز می‌دارد. آدم‌ها امروز کرته سفید میپوشن، برکی سفید میپوشن، احتیاط میکنن که سیاه نشود، چنگ نگیره، داغ نگیره، در بدن یگان آدم خشانه نشکن، برکاشان لای نگیره، احتیاط میکنن. انسان ها امروز نماز میخوانند، نمازشون احتیاط نمیکنن. نماز که احتیاط نکردی، وقتی نماز احتیاط نکردی، دین تا احتیاط نکردی، آیین تا احتیاط نکردی، چی با مال تا احتیاط میکنی دین تا احتیاط نمیکنی؟ چرا دین تا احتیاط نمیکنی؟ برای آن که حالی به اساس نماز نرسیدی. اون نمازی که پیامبر گفته نوری چشم منه به اون نرسیدی. اون نمازی که دوزخ تا میترسانه به اون نماز نرسیدی. نماز گودکانه داری. لباس احتیاط میکنی چیرکین نشوه، نماز احتیاط نمیکنی. کسی که واقعا نماز روی آوردن به اون خالق تاق، به اون خالقی که دو آوه جای کرد ما به دنیا آمدیم، اگر اون یک بار فکر کن در پیش او خمیازه کشیده نمیتونی. در پیش جناب پیغمبر چند بار نماز خواندند، گفتند فصلی، خیزه سری نماز نخوان، فإنک لم تصلی، حالی نماز نخوندی. قوم فصلی، بخیر نماز ایسر خوان، فإنک لم تصلی، حالی نماز نخوندی. یک چرا خشوع میگن، در پیش خدا ملایم شدن، آو شدن، پیشانه را برآورد بوجلکای پاک کردن، با برکتی سبحان ربی الاعلی گریه کردن در پیش او. حالی به این نرسیدیم ما. این خیلی انسان در کارهای برسه. اما پیش حضرت عثمان ده مرده آمد نماز تحیه مسجد میخوان، میگفت اهدنا الصراط المستقیم، به ریشاش بازی میکرد. صراط الذین انعمت علیهم ریشاش میکند، غیر المغضوب علیهم گوشاش میکند. حضرت گفت که نه علی، به اصل نماز نرسیدی برادر. اگر تو خدا را میشناختی که ای دو قطره آب یک جای قطره به دنیا آورد، تو خمیازه نمیکشیدی، تو خمیازه کشیده نمیتونستی، تو در پیش او سر تا برداشته نمیتونستی، میلرزیدی. انا ای نماز، انا ای نوری چشم پیامبر. کسی که او را اگر نمازخوان گویند، در قرآن او را میگن مصلی، عرب او را مصلی میگن نمازخوان. اگر جای نماز باشه او را میگن مصلا، جای نماز. خدا میگه که وقت انسان نمازخوان شد، در جای نماز برآمد، اکنون او را شریعت بها میتیه. یکم جای نماز و نماز او بهاش بهای بهشت. نماز تاج سر شد، نوری روی شد، براق میشه که پردا پول صراط میگذره. با نماز برای او وقت بالای جای نماز میبرا، با منکر و نکیر که او را نمیشناسن، ایم او را نمیشناسن. وقت انسان نماز میخونده واقعا منکر میگوده خدای تو کیست؟ این که به خدا نماز خوانده باشه میگه ربی الله، الله ای خدا. همین زبان هوی میکرده خدا. جناب پیغمبر نماز گفتن، یعنی که نماز خوان، جناب پیغمبر اشاره در حدیث کردن، داخل قبرش تا کجایی که چشمش میرسیده همون قدر کشادش میکردیم. ای نماز خوان و ای نماز خوان بالای جای نمازی، قبری تو تا کجای چشمت میرسه هوی میشوه.
جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم امام اوزاعی روایت میکنه که نمازخوانا در گور با رسول الله وا میخورن، صورت پیامبر میبیارن نشانش میتین. نمازخوان با رسول وا میخوره. سیم نماز در قرآن تقسیم شده. کدام نمازی میگن؟ ایران نماز آرامیش میگن. خدا موسی را میگه و اقیم الصلاة لذکری، ای موسی مرا یاد کن منم ترا یاد میکنم. وقتی انسان در بالای جای نماز بوده با او خدا گپ میزده، خدا با او گپ میزنه. وقتی که خدا با تو گپ زنه میگه تطمئن القلوب، دلاتون آرام میکنم. با یاد خدا دل آرام میشوه. وقتی که دل آرام شد خدا کدی تو گپ زد، دل آرام شد، با یاد خدا ملایم شدی، چی میشوه با؟ یا ایتها النفس المطمئنه تطمئن القلوب، دل آرام میگرفتن. ملائکه که در وقت قبض ارواح می آمده میگفتن ای کسی که در نماز تو با الله آرام میگرفتی، اکنون وقتت آمده، خیلی برو، کجا برو؟ پیش خدا بیا. سیم نماز واخری با خدا، ذکر یادش میکنی، یادت میکنه، دلت آرام میشوه. وقتی به پیش او روح که پرواز کرد کیره میبینی؟ فدخلی فی عباد، ای بندم بین بنده های من درا. عباد کیه؟ جناب پیغمبر. عباد کیه؟ حضرت آدم. عباد کیه؟ حضرت ابراهیم. عباد کیه؟ پیامبران ابوبکر و عمر و عثمان و علی، اون صحابه که دین به من آورد. انسان نمازخوان اما نقش میبستیم با اوها و آخرین سر میکردن. نماز بینه بزرگیشه. بحث ما داری با دوام دارم. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السمیع العلیم و تب علینا انك انت رؤوف رحیم. دعا کنید. یک برادرمون در دکترخانه در وضعی خانه بوده، الله شفاش ده. خداوند خستش نصیب گردانه. چگونه که شفا را دادشه پروردگارا دردم تمیدی. الله شفا را که داد دردم داد و الله شفاش هم میده. خدای شفاش ده. کسی که از ما خواست در حق پدر و مادر گذشتگی باشه دعا کنیم خدایا گذشته‌هاش رحمت کن، گوری پدر و مادرش پرنور کن. کسی در حق بیماروش دعا طلب بود خدا بیماروش شفا ده. کسی برای بی فرزندی بود خدا فرزندی صالحش ده. و این جمعیت دست برداشتن خدای به نیت‌های نیکشون برسان. پروردگار با سری بلند دستی کشاد سوی عائله و خانه هاشون بازگردانشون. از جمعی بلاها نگهبانشون باش. کسی که در حق مشکلاتش دعا میکرد خدای مشکلاتشون آسان کن. پروردگار و زندانی ها را خلاص کن. کسی به تهمت رفته او را از دست ظالما خلاص کن. پروردگار هممون برای راست هدایت کن. اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة و فی الآخرة حسنة و قنا عذاب النار برحمتك یا ارحم الراحمین.